وای امیر دیشب تا حالا دارم دیوونه میشم. واسه چی؟ اپل یه دکمه گذاشته که راحت میتونی زوم بکنی، عکس برداری بکنی، فیلم برداری بکنی بدون اینکه بخواد دستت دخالت داشته باشه و هی بخوای گوشیو بگیری یا حواست باشه. یه سری قابلیت خفنی هم گذاشته که اصلا دیگه پشمات میریزه. یا علی نمیدونم این دوربین 48 مگاپیکسلی یه میخواد چیکار بکنه با این فیلم سینمایی که ازش گرفته. وای بزن بریم واسه بررسی سری 16 اپل. سلام با الفا تکیای عزیز، من امیرم. منم مجید. خیلی خوش اومدید به ویدیو جدید خودتون. اگه جدید هستید تو کانال حتما گزینه سابسکرایب رو بزنید، این ویدیو رو لایک بکنید و در انتها نظرتون رو راجع به آیفون‌های سری 16 پرو و پرو مکس واسمون توی کامنت ها بذارید. دیشب شب بزرگی بود. اپل اومد رونمایی کرد از سری 16 و یه سری محصولات دیگه که اونو یه ویدیو جدا واسهتون میگیریم. امروز فقط اومدیم به آیفون بپردازیم، ببینیم که سری 16 چی داشته واسمون، علل خصوص پرو مکس چی داشته واسمون و تک به تک بریم جلو ویژگی‌های جدید رو ببینیم و ببینیم که به کجا قراره برسیم و نسبت به قیمتی که گذاشته ارزش خرید داره یا نه. حالا ما برای اینکه از قلم نیفته این امکانات جذاب و خفن یا اگه حتی یه دونش هم یادمون بره واقعا در حقشون ظلم کردیم، دقیقاً خود اپل چیزی که گفته رو ما اینجا براتون آوردیم و دقیقاً از روی خود سایتش دقیق براتون کامل توضیح میدیم و اینکه چه قابلیتیه، به چه دردی میخوره و چه شکلیه و اینجور چیزا که چیزی از قلم نیفته و شما قشنگ با تصویر واضح بفهمید که آقا این قابلیت اصلا چیه. بزن بریم. خب امیر، همونطور که میدونی یه سری رنگای قشنگ آورده و مثل همیشه سری 16 پلاس، 16 پرو و 16 پرو مکس. دو سه روز پیش بود یکی از بلاگرها گفت آره 16 اولترا میخواد نمیدونم حالا این از کجا آورده بود نه آره نمیدونم. ویدیو هم گرفته بودیم حالا قبلا که آقا مشخصاتش چیه و نمیدونم چه شکلی قراره بشه و اینا. تقریبا هولوش 80% اون چیزی که ما گفتیم دقیقاً همین چیزاییه که اینجا هست و براتون میگیم. اول کارش که خب گفته که از $999 شروع میشه، شما میتونید توی 24 ماه با پرداخت $41.62 این گوشی رو بخرید. اندازه پول یه تیشرت میتونی شما بری آیفون رو بخری قسط بندی بکنی. قابلیت جذابی که آورده اول از اون که دکمه پاورش، حالا شما وقتی استفاده میکنی حالا یا دکمه پاور یا دکمه ولومش و اگه مثلا ناتیفی چیزی داشته باشه دورش حلقه خیلی خوشگلی از نور و اینا RGB تور میاد و وقتی که فشار میدی صفحه نمایش هم مشکیش میاد اینور. آره و خیلی قشنگه. به خاطر چیزشه اینو گذاشته که وقتی اون فعال بشه به خاطر هوش مصنوعی که استفاده کرده توی آیفون و همینطور که خودتون دارین میبینین نوشته اینتلیجنس، یعنی واقعا خیلی خفنه. تکنولوژی جدید و خیلی جذاب و زیبایی داره. دکمه بعدی که میخواد بگه این دکمه برای دوربین هست که بهتون گفتیم و قبلا بهتون گفته بودیم خیلی راحته، شما دیگه راحت میتونی باش زوم بکنی، 1000 تا کار دیگه انجام بدی. دیگه از رنگاش گفته و قابلیت 4K 120 فریم که دیگه اصلا خیلی خفنه، مثلا نداشت پشمام ریخته از سی پی یو خیلی خفنشو و قابلیت گیمی که داره. برید سراغ رنگاش. امیر رنگاشو همون جور که میدونید و دیدید و شنیدید امیر جان، یه مشکیه و نچراله و سفیده و یه رنگ جدید تیتانیوم دیزرت. آره میگن تیتانیوم بیابونی. آره بیابونی. رنگ باحالی، یه چیز بین برنز و طلایی و اینجور چیزاست. من خودم اول که میخواست بیاد دوست نداشتم ولی وقتی که دیدم دقیق چه رنگیه بعدم نیومد. کلا رنگ‌های جدید اپل واقعا همیشه جذاب بوده. و بدنی هم که داره از همون تیتانیومه که امسال باز اومده از رو تیتانیوم خیلی حرف داره که آقا نمیدونم از طریق طبیعت جذب میشه و سلامت ضرری نمیرسونه به طبیعت و اینجور چیزا. خب بریم سراغ چیزی که خیلی الان جدیدن با اومدن هوش مصنوعی روی گوشی‌ها و روی سیستم‌ها و اینجور چیزا استفاده کردن و اپل هم دیگه گفت که من بی‌نصیب نمونم دیگه بالاخره و از این اپل اینتلیجنس، بله درست گفتم؟ بله برم عزیزمی، و قابلیت هایی که گذاشته خیلی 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 خفن شده و خیلی شما قابلیت های زیادی میتونه استفاده بکنی. ولی قرار یه ویدئویی بسازیم امیر در مورد مقایسه سری 16 و پیکسل 9 که اون ویدیو به نظرم یکی از ویدئوهای جنجالی میشه، چون من دیروز داشتم خبرشو میخوندم توی دوربین حالا سری 16 که هنوز نیومده که چیز ولی توی دوربین سری پیکسل 9 رتبه دوم بوده توی
دوربین و سری آیفون 15 رتبه 7 بوده. حالا این که اینو چه جوری، من فقط در حد همین خوندم و گذاشتم، اومدم برم دقیق پیداش بکنم، درست نتونستم پیدا بکنم و این جای سوال داره و منتظر این ویدیو بچه‌ها باشین که خیلی جنجالیه. مورد بعدی که توی هوش مصنوعی هست اینه که شما میتونید ایموجی بسازید واسه خودتون و اسم جدیدی هم گذاشته روی، قبلا میموجی بود، الان نمیدونم اسم جدیدش چیه، اینجا هم پیدا نمیکنم. جنموجی نوشته، یعنی شما میتونید جنریت بکنی ایموجی که دلت میخواد و بهش میگی آقا مثلا یه برگر باشه زیرش مجید باشه، اینو واسهتون درست میکنه و مجید درش شناسایی نشده ولی درست میکنه واسهتون با توجه به چیزی که میخواید و اوکی میکنه براتون. و یه مورد خفن دیگه ای که داخل هوش مصنوعیش هست اینه که شما وقتی پیام و اس ام اس واسهتون میاد، این پیام و قابلیت اینو داره بهتون خلاصه نشون بده. مثلا من بهتون پیام میدم 10 خط متن، کل پیامم خلاصه میشه تو این که آقا مثلا ساعت فلان بیا بریم فلان جا. اینو خود اپل توی نوتیفیکیشن بهت نشون میده که آقا منم میگفتی منم بدون میگفت. آره فرق نمیکنه. اینو خود اپل بهتون میگه که آقا مثلا امیر پیام داده 10 خط رو نخون، تهش داره میگه آقا ساعت 12 بیا بریم باشگاه انقلاب مثلا. و این خطم که گفتم برای ناتیف و اینا به جای همون سیریه اومده که دایره می اومد دیگه. سیریه تو iOS 18 دیگه این گردالی نمیاد اون وسط دیگه، دور ور دایره دلی میاد. آره دیگه اینجوریه و با حال دیگه حداقل نوآوریه دیگه. خیلی ببینیم چه جور میشه. خیلی نوآوریه. هزینه. آره هزینه. بریم سراغ یه قابلیتی که قبلا روی گوشی‌ها بوده، روی گوشی‌های نوکیا، روی گوشی‌های سونی، اینجور چیزا بوده. اینجا میخوام قدرت یه شرکت رو بهتون نشون بدم. به امیرم گفتم اتفاقا همین 2-3 ساعت پیش. ببین مثلا این قابلیت رو همه آوردن، یعنی قابلیت جدیدی نیست. خب و خیلی هم ساده است. آقا مثلا آقا من به مغزم میرسه که قابلیت همسیش بکنم فلان میکنم، ولی وقتی نمیتونی اینو درست یه جوری بشناسونی به مشتری و به کل دنیا که چقدر جذابه، این میشه که شکست میخوره و اون دکمه رو از رو گوشی‌ها برمی‌داره. اگه یادتون باشه سونی هم توی گوشی‌های لمسی گذاشته بود دیگه، کسی دیگه ای نداشت، سونی داشت فقط. اونا که دکمه بود نوکیا و ال جی و اینجوری چیزا داشتن که هیچ، ولی خب دیگه نتونست ادامه بده و جدیدن هم دوباره همچین قابلیت رو گذاشته سونی روی گوشیاش و الانم که اپل گذاشته. ولی خب شما به نظر من قابلیت باحال و راحتیه که آقا خاصی زوم بکنی، خاصی قابلیتاشو عوض بکنی یا خاصی نمیدونم فوکوسش بکنی، هزار تا کار میخوای با دوربینت انجام بدی، هی نمیخواد انگشتتو بذاری اینجا اینجوری گوشیو بگیری هی اینجوری بکنی، یه دونه بزنی عکس میگیره، نگهداری، فیلم برداری میکنه و قابلیتای خیلی جذابیه به نظر من. و البته یه فرقی داره با سری 16 معمولی، این سری پرو و پرو مکس، اینه که توی 16 معمولی شما فقط میتونی عکس و فیلم بگیری یا زوم بکنی، اونم تا 2x 2 برابر. ولی خب توی سری 16 پرو و پرو مکس شما غیر از اینکه زوم میکنی، البته اونا تا 5x به خاطر دوربیناش که میرسیم بهش که دوربین خیلی خفنی داره، شما میتونی قابلیتایی مثل فوکوسش و نمیدونم نورتو کم و زیاد بکنی، همه این چیزها رو میتونی اونجا انجام بدی و فرق میکنه با سری 16 معمولی. اون 4K 120 فریمی که واسه بچه‌ها گفتیم، اینجا شما دارید یه نمونهشو میبینید که فیلم برداری کردن از اسبای زیبا و دارن میرن. آره اسبای وحشی زیبا که این فیلم برداری با دوربین 48 مگاپیکسلی انجام میشه و اونم با پشتیبانی از قابلیت دالبی ویژن که واقعا بی‌نظیره، یعنی هر چی که شما از یه دوربین بخوای و داره. توی قسمت فیلم برداری قبلا ما میکروفون‌های کمتری داشتیم توی سری‌های قبلی، اما الان مجهز شده به 6 تا میکروفون، یعنی شما توی فیلم برداری دیگه صدا رو کامل از هر جا که بخوای میتونی بگیری و عملا نیازی به میکروفون نداری، حداقل توی فاصله نزدیک، مثلا سوژه نزدیک باشه دیگه میکروفون احتیاج نداری. قابلیت‌های ویژه‌ای که اضافه کرده برای فیلم برداری اینه که تو میتونی صدایی که داری ضبط می‌کنی رو کاستوم بکنی، یعنی میتونی میکسش هم بکنی. چجوری؟ اینکه ما آقا الان اینجا نشستیم، میتونی تنظیم بکنی صدای ما رو فقط بگیره این میکروفون، میتونی تنظیم بکنی صدای اطراف رو بگیره این میکروفون و یه حالت سینماتیکی هم داره که اطلاعات دقیقی حقیقت اینجا ازش ننوشته، ولی تنها چیزی که هست اینه که برای فرمت صدا، فکر کنم برای ادیت و اینا خیلی به درد بخوره.
فیلمی که حالا اینجا دارید میبینید این هم یه موزیک ویدیو از دویکنده که دیگه دیدید دیگه چه چیز عجیب غریبیه دیگه، موزیک ویدیو گرفتم با این دوربین دیگه. نه بگین شما فن اپل، با مدرک داریم نشونتون میدیم همچین قضیه ای رو. و برسیم به دوربین اولترا وایدی که شما دارید اینجا نمونه عکسش رو میبینید و روی زوم نیمه با 48 مگاپیکسل و همون فرمت عکسایی که خود آیفون داشت HEIF شده و یه عکس برداری خیلی خوب با کیفیت درجه 1. این لنز ماکروشه که عکس برداری نمونهشو دارید میبینید، لنز اولترا واید و لنز واید معمولی. بریم سراغ زومای بیشترش، این 1 و 2، این 1 و نیمه، این 2 تلفوتوه و زوم 5x که خدایی کیفیت اوکی داره. هرچند ما الان باز داریم داخل این صفحه نمایش میبینیم، بعد عکس بیاد زوم بکنی ببینید دیتیل چه خبره و این داستانا. اپل امسال اومده ادعا کرده که من یه سری فیلترها درست کردم برای ادیت عکس که سینماتیک نورهای خیلی خوب و تر و تمیز بهمون میده و اینجا مثلا یکی از نمونه‌هاش هست که واقعا خوب داره عمل میکنه اگه همچین چیزی رو داخل گوشی بتونه در بیاره. سری قابلیت‌های خفن توی همون فیلترها هم دیگه هست. حالا اینجا امیر قشنگ راحت بهتون نشون میده که شما یه حالت پالت رنگی دارید و شما هر طرف بستگی به عکستون چه رنگایی توش هست. من مثلا این عکسی که الان هست رنگ صورتی و نمیدونم سبز و اینجور چیزا هست، خود پایینش هم هست. نگاه کن اینجا یه سری رنگ صورتی داره و یه سری رنگ حالت تیره و سبز و اینا. شما میتونی اینو تکونش بدی و هر فیلتری که میخوای روش پیاده بکنی. حالت سینماتیکی میشه، حالت نمیدونم عکسای مثلا قدیمی میشه، حالت عکسی که فقط سوژه فقط رنگ داشته باشه میشه. کلی قابلیت باحالیه که اگر کسی بخواد ادیتش بزنه، حالا البته نه افزارهای دیگه اومده ولی خب دیگه با این کار دیگه نیاز نیست شما برید 200 کلی نرم افزار نصب بکنی. و به خاطر اینکه این سی پی یو فوق العاده خفنو داره، البته روی پرو و پرو مکسش شما میتونی خیلی راحت و سریع همون موقع که عکستو گرفتی سریع فیلتر روش اجرا بکنی، ببینی اگه خوب شد که هیچ، اگه نه بری سراغ عکس بعدی یا عکس از یه زاویه با این نور دیگه بگیری. داریم میرسیم به یه چیز قول که همین الان در موردش صحبت کردیم. آره، و این سی پی یویی که الان گذاشته 3 نانومتری A18 پرو. چند روز پیش بود یه دونه فیلم دیدم زوم کرده بود روی سی پی یو اپل. آره، چقدر ساختار خفنی داشت و واقعا اصلا از دست انسان بر نمیاد یه همچین ساختاری بخواد بسازه. رباتای فوق العاده پیشرفته باید باشه که تو بتونی یه همچین سی پی یو قوی که بتونی بازیای گیم PS5 روش که PS5 خودش انقدر روش پیاده بکنید که تو انقدر خودتون سایز مقایسه بکنید دیگه چقدر خفنه. ما سری 16 پرو رو که بخوایم با 15 پرو یعنی نسل قبلش مقایسه بکنیم، خود اپل داخل سایتش گفته دیگه، دیشبم توی رونماییش گفت که 15% سریع‌تر شده این سی پی یو و سری قبلی 15 پرو. آره، و تا 20% هم ممکنه این عمل کرد افزایش پیدا بکنه که به نظرم واسه اجرای گیم میتونه خیلی کمک کننده باشه. اما نرم افزار معمولی رو که سری قبلش هم خیلی خوب اجرا میکرد، ولی خب دیگه شرکت باید بیاد همچین کاری بکنه که سخت افزار ارتقا بده، ببره بالاتر که بتونه سری جدید معرفی بکنه، بتونه بگه آره من سری جدید دادم. و اینکه اومده باز سر اون قابلیت گیمینگش مانو داده و گفته که تا 2 برابر اون گیمایی که پارسال اجرا میشد A17 پرو، آره رو A17 پرو، امسال روی این A18 پرویی که امسال معرفی کرد 2 برابر سریعتر اجرا میشه و عملا شما لگو دیگه نباید ببینی. حالا اینکه این گوشی قراره داغ بکنه با این سی پی یو قدرتمند، قرار نیست داغ بکنه، اینا همش توی استفاده مشخص میشه و زمانی که وارد بشه و مشتریا بگیرن. البته باتریایی هم که گذاشته خب بی تاثیر نبوده امیر و قطعاً قوی ترش کرده و الان نسبت به 15 پرو گفته که 4 ساعت بیشتر شما میتونی ویدیو ببینی و توی سری پرو مکس هم یه جورایی دیگه خیلی دیگه قوی تره و 4 ساعت کجا بود 10 ساعت بیشتر میتونید ببینید. الان گوشی‌ها خب خیلی که مثلا یه سری چیز نباشن میگن آقا 10 ساعت میتونی مثلا باش فیلم ببینی. یه سری گوشی‌ها البته نمیگم حالا قوی‌ها یا مثلا پرچم داره، ولی این اومده تازه نسبت به سری قبلی خودش که این همه میشد فیلم ببینی دوباره 10 ساعت اضافه
اضافه کرده. واقعا به نظر من قابلیت‌های باحالیه. چیزایی که iOS 18 داره که اینا قبلا دیگه گفته، چون نسخه بتاش اومده و خیلی‌ها نصب کردن که نمیدونم میتونی تم بذاری و تماتو آیکوناتو رنگاشو عوض بکنی و اینجور چیزا. و یه چیزی که خیلی باز امسال میگن روش مانور داده همون وصل شدن به ماهواره است. آره میگه قشنگ گفته اگر شما آنتن نداشتی، سیم کارت نداشتی یا خدایی نکرده مشکلی داشتی که جایی بودی که سیم کارت نداشتی، شما از طریق SOS میتونی وصل بشی، یا اگر دوست داشته باشی میتونی کلا به ماهواره وصل بشی و بهت نشون میده که به چه ماهواره‌ای وصل شدی، کجا هستی، چه جوریه. این وقتی اومد روی 15 خیلی گفتن خب دیگه آقا به یه برامون رجیستر بکنید یا نکنید اصلا برامون مهم نیست فلان. بچه‌ها ببینید اینا همش مال مردمان غیر از ایرانه، غیر اینکه ساکن ما معلوم نیست، فرقی نمیکنه برام. حالا ما بتونیم با آنتن وصل بشیم نشیم. شاید واسهتون راجع به این اینترنت ماهواره‌ای سوال پیش بیاد که آقا اینو باید اشتراک بخریم، باید چی کارش بکنیم؟ خب قاعدتاً اشتراک داره، اما خود شرکت اپل زمانی که اومده این قابلیت رو اضافه کرده میگه که شما تا 2 سال میتونی از این امکانات ماهواره‌ای و اینترنتش رایگان استفاده بکنی. و اون چیزی هم که اول ویدیو توی اینترو گفتم این بود که شما وقتی اپل داری دیگه نگران محیط زیست نیستین. آره چون خیلی با کلاس شما میتونین گوشیتون رو مثلا باتریتون رو تا میگه خب به گفته خودش گفته که تا 95% قابل بازیافته و مشکلی نداره. باتریتون رو در بین پرت کنید بیرون. آره بازرفت میشه. یا مثلا برای خود جعبهش گفته که تا 100% یعنی که همش از فیبر و دیگه هیچ مشکل نداره و راحت با آغوش طبیعت باز میگرده. آره کارتون مثلا گوشیتون رو دوست نداشتین بندازین داخل طبیعت بذارین بازیافت بشه. برسیم به بخش آخر و یه جنبندی کلی. ببینید توی سری 16 و خانواده پروش یعنی پرو و پرو مکسش تفاوتی که داشتیم هم توی باتری، هم توی سایز، البته اگه پلاس رو در نظر نگیریم، و هم توی اون دکمه‌ای بود که واسهتون توضیح دادیم. سایز یه دونه چیز یادمون رفت بگیم که حاشیه خیلی کمتری نسبت به سری 15 داره. اگر یادم باشه 1.55 میلیمتر بود و الان سری 16 پرو مکس شده 1.15 و به نظر من خیلی حاشیه کمی. آره یعنی قشنگ متوجه میشی که حاشیه فوق العاده کمی داره و اینم به نظر من خیلی خفن بود. و تفاوت بعدی هم توی بدن است. توی سری 16 های معمولی اومده از آلومینیوم استفاده کرده دیگه، همش تیتانیوم نیست، و اومده توی مکس ها و پرو مکس ها یعنی از جنس تیتانیوم استفاده کرده. و تنها تفاوتی هم که پرو و پرو مکس دارن توی ظرفیت باتری بهتر برای پرو مکس و اندازه بزرگتره دیگه. آره دیگه تفاوت خاصی ندارن. مشخصات اولیه‌ش هم آیفون 16 رم 8 پرو مکس رم 12 سری 16 دو تا لنز داره، یه 48 و یه 12، اونا دو تا 48 دارن و یک 12 و همونجور که امیر گفت باتریاشونه. و یه تفاوتی هم که البته خودش گفته من میگم باز یادم رفت نمیدونم چرا یهو یادم افتاد، این بود که شما یه محافظ صفحه خیلی قوی داری. یعنی گلاس نزنیم؟ حالا نمیدونم دیگه ایرانیه که همشون میزن. یه محافظ صفحه خیلی قوی داره، یه حالت خودش گفته یه حالت سرامیک تور و ژلاتینی تور و ایناست که وقتی اومده روش مقاومتش رو نسبت به گوشی‌های دیگه، حالا من اگر اشتباه میگم ببخشید چون کامل دقیق یادم نیست، نسبت به گوشی‌های دیگه 2 برابر کرده و ضربه پذیری و ایناش کم شده. باید منتظر باشیم جرمی ببینیم چیکار میکنه گوشی رو. آره خودمون هم بگیریم بزنیمش زمین ببینیم چطور میشه. ببینیم جرمی گوشی رو چیکارش میکنه و ببینیم که این همه چیزی که بوده توی ایونت میگن توی این خفه شد من کدوماش راسته؟ اون سی پی یو قویه، اون دوربین خفنه، اون نمیدونم چیه بدن فلانه، اونجوریه باتریه نمیدونم 95% جعبه رو بنده تو جعبه نمیدونم نه تو طبیعت تو جعبه جعبه رو نذارید تو کدومش راسته دیگه. بچه‌ها ما وظیفمون بود بیایم ویدیو رو سریع برای شما اولین باشیم که براتون ویدیو رو بذاریم. امیدوارم که از سری 16 خوشتون بیاد و همچنین از ما سابسکرایب کنید که ان شاءالله سال دیگه خودمون آیفون رو بیاریم واسهتون کاراشو بکنیم و بزنیم بهتره کنیم. ببین
انقدر من فکرای خفن تو سرمه که اصلا اولین نفر پا میشم خودم مستقیم میخرم میام اینجا باز میکنم، جعبه هم میذاره تو جعبه توی ایران که اصلا کسی نتونه رو دستمون باشه. خیلی دوستاتون داریم، عاشقتونیم. حتما چنل رو ساب داشته باشید، برای دوستاتون هم بفرستین که اونم از ما حمایت بکنن. این ویدیو رو هم لایک کنید، ازشون خواهش از بکنید، همه خواهش کنید، لایکش بکنید، زنگوله هم بزنید، کامنت هم بذارید آقا سری 16 مسخره بازی‌ها چیه اپل هر چیز تو آره اون چی نه بابا سامسونگ بهتره اینجوری اونجوری. خیلی دوستتون داریم، عاشقتونیم، عاشق میخوایم بدون زیاد دون. خدا نگهدار بچه‌ها. دون.